دارین گوش میگیره وقتی دارین گوش میگیره ما میگن باید بخنده وقتی مادری ما دیوونه وقتی کیمه بدبخت ای خان صبح امتحان دارم میخوام کتاب بنویسم مثلا آنم بیا چی دیوانه بره تا برای صبح برای سر کار کنی نمیدونم بدون ریپیت بکاری مون نمی‌نویسه مثلا و ایجا این چند روز گشتیم از پول معلوم است امی سیو سالم امی تو سیو سالم امی از دست خود داری امی خدا یا شش امی به دست فرار چی زینب به دست انا اسم نه ببینو خنجرش درام ایجا نه سای زینب دوری الان میخوام بزنم سای زینب دوری بکیو بعدی عدد دخل ملی موجه بالا بود مثلا نظام سیستم کمک کن زنی ایتون دوری میتونی گو زیاد زیر ورزش کن اینو تمام لایزو دست در سلام که میخوانم خوبی؟ لا لا می چرید قابل فرد نداری؟ چه می چرید شما معرفون یا باز متعلق کی؟ زمانی چی زمانی که چی ماشین ماله بده چی باید گیرم سلام خوبی؟ زمانی چی لا لا نیاتی؟ نه بده چه رفتی داری اصلا یه چه کاره کلید ماشین نمیام جدید ماشین بخوام رستن کام تو دوش بیکار که دارو ده بیکار مکن سعی کن خطبت دار بزنی و زمین بزنی و کوه بزنی با بیام بیا اینو بشی رای نوت بخم بیا اینو بشی نوت بخم تو نیخرام بیا اینو بشی بیا یه خزات جلبی یه خزات جلبی یه آنسه کن دای آنسه کن من خیلی تیخام بیا تا گوشت برین ظرفون بخم بیا اینو من نیخرام مو بای بچه من نیخام من نیخرام تو میخوام رای جا میلیون دارم که خواهم رای پیدی پسنداز کن به تمام رو برن سکا تو برام تا زور نرو بیلی زی برن سکا از این چند رو وی من گولی زنی پا کجا اوته کجا و خواهد چیه رو دست راحت بود ایگان سعی تا میخوام بخونم دیگه شده کابلن سیکون حکیمه میگی خوام بخونم حکیمه این خوام بخونم به حفظه تو حفظه سلیقه به تو نیلی مهد کتاب المسکنو حکیمه یا بیتو این رو تو خبر نخ و تو برم ما سیکون بطیرم آی با نه گوی چه تو نه مچای تو دارم واسه قاسم به دنیا تو تایم داری خسران بکن تا من بخونم خچی دیشه بری عزیزم بیا برو تو بخون عزیزم برو من به سیکس کانه یاسمن ایگان سیکون آی وای کاخ دوائل تاشیدوی کاخ دوائل تاشیدوی کاخ دوائل گناه دارم به تا دوائل درسونه بخون یاسمنم
یاسمه نمیره نونی خم این دور همسایه و برداشت بردش کی برداشتش؟ این همون دور همسایه رفیقش و من بیره هم مستحی من اعصابمو به رای رفت های کیمه؟ ها های آسمانه؟ یه زن بودی به سالم به همسایه سیسه بری داد زیدی چیزی چی دادی چه؟ راستی کن زدم به تو همسایه دیوونه روانی ها بری اگر دیوونه به تابر من بیمارستان والا تو دیوونه ای والا امی دیوونه ای والا ما سالم ما قنیگم من این بدبختی دی غیر از یو سویتی خام تا ساعت 12 و بیری ما 2 ساعت وقت داریم الان باید شروع رو بیری بیا بیا تا ما براسه کار او من مزغ تا اجرا گوز نششت شو داری این ما نوید که بیا بره او دوه بریمه پگوش بجی چو بیا بریم و من نون تا بخه بیا نون بخه که بچه که نون نیخرم که خواهم برام نگوستم حرف من گوش کن ایگم حرف من گوش کن بیا بشی خب تو بیا بشی که کلید میدی؟ بیا بشی تاثیر من کنم نیدرم نون بخرم خب بیا تو چه نون بخم بیا که کلید مونم برام که بامه باید که بابا وقت سیکون تو بخه پیدی هم نه آرام که پیدی نه آرام که برام نه ازای کنم با فردا تو چلی میره خدا زنگ داده و پلیس تابیا باش تو تای سمونه تابی راست باید. دست من دوار میا برا بدم دست من دوار میا پاسگاه یه دفعه برخیاقی من دوار میا راستی کن برا عزیزان بدیش برا تو که دیگه وایسا که بتا بیای درس بخونی چی به یه دفتر باید فردا امتحان دارم که سیکت چه بنا رسای ببردی سیکون سی هچی مکن سی لیره کن سی چه بنا رسای تن قرآن یا واسه آگه چی نمونه بینه تاتا ای چه دید ماشینم بودن ما واسه کام پیلینا که برهمونه ازاره کنم دور است زندگی کنم دا بالا که ما با نگهبان منو بالا اسلام چه کلید اینو بگه بیا چی تندزی سیکون بیا ابو فرزه بیا دای سیکون بیا مخ خیلی نخوام بیا سیکون مخ خیلی نخوام دای حرف من گوش کن من دیوونه یو نه روانیو بگی خیلی اعصاب من خوردی کنی اگر تو حرف من گوش کنی بگی خیلی دنی رای دیست چمر در بجرد پیل یا پر زیبت حرف من گوش کن بیا برا ای دوری چتی گم بسونش تاز ای دوری تبی؟ من دیست چمر هم بجرام بگه خب تا دور جخام نخوایم میسونمش من اینه من باید مورد علاقه خمه بسونم من زینب دوست دارم من نیترام زینب خیانت کنم یه جرا گوست نه دوست داری؟ ها او جرا گوست نه صبح چمر تا دردیا صبح نونی بره کور کارجری کنی نونی سلما و تینه تند و پای افتی دیست چمری جرد خردردی جرد آقا دوار خوبه چه پیر کنی من زیبه و بخری و بخوصی بهتره و دواری چه هیچ مدستش نب تی بره کارجری کنی سیکون زینب دختر خوبیه ادب داره معرفت داره نه خودخواه زینب هم من دوست داره زینب من ریخ خانواده‌اش واسا سیمو بگم من نیتونم از زینب خیانت کنم خو زینب بخوا من نیگو اجرا گوستنه مخوا بخواش ولی بره او دوره هم بسو او دوره که مشکلی نارم از زینب همی خواه بخواش من قبولی کنم با این حال بدبخت قبولی کنم من نیتونم ده تازه بسو که زینب برش یاری گور حرف من گوش کن حرف من گوش کن گفت یه دیونه اینه برام بله دست موری به میا براکن هی دل می سوسسی هی مدوس باید صحبتی کنم نو تبخن امید کورنی یه سر رو مادر ایمان بیت تنم رضا دای سینه مکن آقا سیکن این سر رو ته گشتی امید یه سر نخی منو بینی دست امید یه سر نخی برو
امید خدا و خدا شیسه چیه روز به دست سالم تر امید گناه با امید ایسا پشیمون خزارتی چشم ریمون اگه حرف دویم گوش نچیدم هر زایه دونا ایسا هی خزارتی چشه من فقط دوی تگونه چون امید زینش هر روز ایرانی دنبالش حرفی زدی و حرفشی زدی هر روز ایرانی من عبوری با زینب زری کنی زینب ایران پای برای لباس بو عبده و ایران باید زری کنی ایگو اسم یه بیچه سکار تیمی کن میام ما اگر این بیچه سکار ببینم خفشی کنم قابل موکشی تو من زیده بچه تحصیل امی چه از دوش دالاچلیشه نه گناه داره تا یه چیزی دار بخری از دوشتاهای دانم شه ما حق دارم حرف ما گوش کنه تا بلش دوار گناه داره تا یه خرجی دار بخری معنی خرجی دار بخری ها. ایگون بیا او دوره بسو خب زینب چشه داری زینب هیچ دستش نی دستش خالیه یه بدبختی خیابوی من و زینب خیانت کنم که زینب من رید به اوش و دویش و هادی و همش آسادی من ابوالفضل دوست دارم پاشی آسام تا زمانی که پول دراره خونه بسونه الان من بیام خیانت زینب کنم خب ایسا کوره پیدی کوره خونه سونی من خیانت برم کار کنم شمردر بجرم دیز چمر بجرم تموم پینن نه خرج بیمارستان کنم و باید زینب بسونم زینب من دوست دارم پبرای نابورو من دوست دارم ها پبرای این خواب تیر بخیر این خواب تیر خیلی وطنم وای سکنم ابی فنون سکنی کای کلید نیلیزایی بگو ما سیکن بیا ایره بشیم مسئله هر چی ما دایی بشی اون تا حرف گوش که بگید ساش ای چی ما از زنبره سوی آب بخرم هر چی به ما وقتنا تا حرف من عبیه تشتی واخوای چی من نگاه برای آب بخریم خب اصلا تو سخت داری باید چی بگم بشید تو رشی کنی را واخوای چی ما تشتم بی یا شو احساسی اصلا بیا تا برای سکا گود اینو بی تو سیسی نو تنگی خیلی کنی خرام نگوستم میکنم الان پیت بره کارم با برم پیت تعویض رو کنی نبرم الان تا 3 ساعته نرام اولا بارن اون روز میبارن اون روز شنبه روز کاره ما باید برم الان کار کنم ای زر مزه سر بردی یه باشتم زمانی که گوشه بنجمین باید همینطوری زرز بچشی گوشه دوی تو بجرین تا خوشبخت بود دای مثل آینده تو هنزرم پچیز چه نگوی دای دای جوش امید کورن تدرس امید تاینو بی سیت تای میدم بگه جو ما بدو بیا سیکون امید بگه جو ما بدو بیا جوش سیکون من جوش امید نبت سی سوایی هکیمه امید نبت سی چه بده و بیده بویی هکیمه الان امید از بس خوش بیدرار امید از بس خوش الان ما از سای الان من سایخ میکنم که امید پیدا کنم بده خواهد پیدا کلید ماشینه برم مطابرم یه لغمه نون میرونیم یه پیلیتی رونیم این پیت از روغنی نبرم از کور مجموع امید سالم صحیح کو پیت مونه امید کورنه سیکون ما باید برم پاسگان وزن آمد ما باید برم پاسگان وزن آمد نه عجب ایبه بزنید دو محیط هم میگم ما دارم بشه قرار و دست نه دیمونه و بریم دست ایران پاسگان یارم باید یارم الان چه جوتی من دست نه من یه خواهی رفت قاعده ببینی اگه صبح مثل میداری برای تو درس دارم اینو برای درس پاسگان بیاری ما باید پاسگانه بیارم برای پاسگان باید بیارم کلید ماشین من بیارم خواهی دارم من دو درم بخرم
ماشین رو برو بیا برای نوتا بخط الان این چه بیره بیا 3 کیلو بیا باز کلید ماشین رو برو و کلام بالله زنگ میزنه من پاسگاه دیگه هم بردقم 1 کیلو خب زنگ نزن باید بگو کاره گوش 3 تا 1 تا پاسگاه بیاری صدای خود وقت دارین گوش هم میجره وقتی دارین گوش هم میجره با همی کار راحت کنیم کاره چه صدایی اون رو نگاه باید بخنده وقتی مادری ما دیوونه وقتی حکیمه بدبخت ایخوام صبح امتحان دارم ایخوام کتاب حفظ کنم مثل آیم بیا کلید ایمانه بره تا بریم وی صبح بزی بریم سر کار کنیم یه لقمه نون دیرم ریپیت بکاریمونه بریم میسونه مکممون و ایگام ایگام این چند روحه گشتی از پول معلومه امی سعی و سالمه امید تو امید سعی و سالمه امید از دست خوش داری آی امید خدایا شوش امید و دست فرار چه زینب و دست الان آرامش اسم زینب بیشتر سکارم ما کی گم اسم هنم نه هنه بیبینا هنزراش ای برام ایگو من کرم سای زینب دوری الان ایگوی خوام بزنه تو سیده سای زینب دوری اسم خب زینب چه گناهی که داده زینب میره مایا یعنی چه؟ آره چی دونه؟ مکیو و تنو و ادی عدد دست مردی مواد یا بادا دوست و تنو ایزان نیستی تکم کمک کن هی زنی هی گم دوی میتونی کلید ماشین مانه بره تا بره و تنو تکر من نیستی تا دست مردی مبدن بگی خوف میاستی خود کاری کنی که به دست بالا بیاستی میاستی مو متنه جپوچه خود کاری کنی که به دست یا بالا متنه جپوچه رو چیز دست مردی مبا خود کاری کنی که به دست بالا بیاستی اگر به دست بدن کنم تو وقتی با ما خوب رفتاری کنی من باید خوب رفتاری کنم وقتی بر رفتاری کنی باید بر رفتاری کنی جری بینی و زود خش با صحبت کنم کارت فراموشی کنم به همین دیدی میسوسی دیدی میسوسی سیکون من زنگ زنم و 110 چه زنگ زنم و 110 سی بیا کلید ماشین ما نبری زنگ نزنی زنگ نزنم کلید ماشین ما برو خواهم رفتن کام یه لقمه نون دارم زنگ نزنی کلید ماشین ما برو سیکون ما کلید ماشین خیدمه و یه شد و یه هرچی بگوی تا یه دفعه دست مری موردی بادا بی احترامی هم بی احترامی هم چدی من ای تو شکایت تکنم من ای تو بود در یه نظر و یک شرط میدم چی بریم بجرد دی باش امید الان کورینه باشه خط برو امید اصلا الان دونی امید سالمه الان تو دونی چطور داری من نبره واسه کلید مشاور رو بس باشه بریم او بیچه سکارم بگیرم کارش دارم اومدیم برای چی بیا باش حرفت همش گوشید سیکون باشه دمه بیا گوشتی جناب و تنام سیکون خودت تا ساعت 12 نوبری تمام راسته کار تذکر من نیستی باش یه دفعه بی احترامی میکنی که الان اون روز شنبه باب راسته کار ادا وقت حرف زدن نیست باید راسته که خرکوری کن احسیه جرا گوسنی کاری کن او برای دوره بس برای دوره تماس دارم کود او دوره باید تو دوره بس باشه ما کودش دارم به خدا هر زمانی بود او دوره یامنی هونه باشه یارمش من همین هونه فکر مکن باشه فکر مکن ما خیلی تنه باشه ما خیلی تنه باشه بهتر حکیمه دست یه وایستا چطور؟ یه وایستا نجار حکیمه بخیر دریت بخیر من بخیر باید هیچی مگوی و مو دای چشم هرچی گوی چشم یه دفعه دست مخطره کنم و در من ایونه او زینه در شکایت که همی کنم او زینه حتما دوال دل بخوای خون حتما یا منی توی زینه باشه چشم چه ذکر من نیست حکیمه عزیزم آی سایه دیم بیای سیچه دیم بیای سیچه ما؟ کلید نبر آقا کلید نبر برو تا بیانش برو تا
برسن باش ولی هم دست زینب بی کسی کار بگه برسن آقا وزی ایگو تو چه کاره چای بزنی داری بنا خواهی تکی برا سه برات دیزون برا بلا سیناش میمسی بیو نیاش میمسی این سوی بیرو بیا من هر کاری بوی کنم الان دندونم در کنه برا دندونم در آی که من از زانزرویل مبلان زیزرویل مبلان کامران سر کردی من بیا کردی من بیا وای گو آسای کار بیدینا امید هم دنبال چیه سو من مردم هم پرسید باید صبح من کنم کنه دندونم آبرینا باید دنبال میگیدو دندونم کشتم وای وای بیا برا خرکاوی کن خرکاو رو دندون آدر میکنی یا خب نبیسم برا دندون رو بکشم خرکاوی برا دنبال یک لاکاسته بعد دهتی یا خواهشی کنی زامن سیزن آقا ابوالفضل من به داداشم میگم بیا باید باشه بیا سعی هست قربون به داداشم بیام بزار ما رو بجوری بازن دست برا خرکاوی کن باشه. اینجا هدافی امپراتوری هم مثل هست میان اینجا نگاه میکنی ببینه چه مادری ما داریم چه زرزهای ما میکشیم چه بله. بدبختی های ما میکشیم آره راست تا میگی دختر حیفم به یاسمن الان یاسمن ترسی و با رفیقش به یاسمن گفته مامان تو سر صدا میکنی با مو دعوا میکنی بیا تابنی خونه ما یاسمن از ترسی آره راست میگی همه حرفات اکی مکان داری عزیزم سلامت خدا اینا کوچی چی خواهم خدایا ما تسکنیم درسی سریقه خدایا ما تسکنیم درسی ای کلیدی مانه رو را بوشن پیپیانی آپراتین اورینه نامد دخت و بینام را خدایا ما تسکنیم درسی نه پیلی داریم رهونه هزار کنیم از او رو بوس بعدش میایی که ببرو ادین زینب روز میگاریم به صافر روزاش هیتی
یه کاری بگیم و بیا یه کاری کنیم یه پیل های آپراتی دو یه خورده پیل به سیداز کن خدایا کاریش کن ریم تیم میبر فروشی ریم سوپ بخواه مسافر هم نیسته اصلا اوضاع خلوت شو چه مسافری دیریم لردگون بیا سوال سلام قوية؟ در خدمت دون ناز تيشم ماشي ها؟ دون تيشم ماشي خانم اوی می دنبالی برادرم و زینه جو میگردم نه اونا به کور رفتنی یه لحظه سی عکس کن اصوی لحظه سی عکس کن منی نیشنوسی شو؟ نه نیشنوسی شو؟ نه خانم خیلی درگیرشونم اصلا از تا ما خورد کردن ایدوی من روز بره میزنه بره دنبال برادرت بگرد دنه اونا کل بزونم شو بدبخت رو بیره ایستنه اونا من سکنم هی بدین کاری گردم لردگون هی بدین کاری یه مسافری گردی بینیم خدا چی خواهی انشالله درست این دومو با مو رفتوری کنه افسرده و بیره دیونه و بیره خدا برای خیلی بیارش خبره کورو بانک صادرات ها باشه بانک صادرات ها روز هم میگه زیار مسافر نبی آبرین خدا کنه یه مسافر یه کاری برای تیمی و فروشل کاری بگیم و بیا یه بارچشی انجام بدیم خیلی کدری؟ امیر خانم امیرو؟ دست در نکنه خاله خدا شکرت خب دست امیوس امیره واسون دری؟ خب امیره درو خراب ماش خاله یکم یه باز تایتان بتا واسطان این در خرابه واسطان خون دران دلتا باز کنم آی خدایا بریم تیمی و فروشی یه باری بکشیم
یه منی بار داری اون روزن شنبه خدا شوش بکنی کنی یه باری بوی که نمیمه فروشی کار داشته بوی روز شنبه تا برنگ این کار داره شهریگاه همه شیرینه بریم بینیم بار نهار خالی کنیم خطش کن بار خالی کنیم اومده کنیم آره امروز دیش شد ای وای هاي هاي انا هم شاهد وانا نيري
قاوم هم برای کنه برش یعنی شد تعداد گل منه بدیم ایشامه وای منم چشمازگی امیر داشت آرده به 56 نیمه بعد نخونده چی رو باشی؟ عوضش 600 چه دوش؟ بیاد چه بیاد؟ بیاد امیر چند تا چه دیدی؟ 600 چه دو 26 تا بودن اوه دست یا اخی برد بزینم شو زادی بریم کنیم سریع‌تر سریع‌تر اینا بکش خوبه باش Hey.
بیا نه رسن برو بالا احسن میشه کاملا میشه این آقا بیا بیا پایین و این چی کار کردی می‌کنی اونجا باشه سریع کار میکنم یه چیزی داری؟ خالی نکنی تموم؟ تموم حسن این خطور باشه حسن باز لیوان تمومه حسن Seguir gitse. بودا
دار کن سری باش زود باش داره کار میکنه خب پرتقال بیارم نه دیونه الکی بیام سیب کار میکنه اسکار پرتقال بیارم نه اون دو تا سبب دو تا سبب حواست دای خبر خوشی 300 نشه پرتقال نارنگی نمیام نارنجی چرا بردم اونجا کجا؟ اونجا بردم اونجا ورده کار میکنه کار میکنه باش کار میکنه آتی خب اون کار نکن نارنگر یه قبریزم خرمن من خرمن زوجندم
لازم يوم الماشينه بتجيب فيها بازار خب چه کنیم؟ سلام آمدی تمام رولا لازم خوبی لازم خودت معدی آقای دینه اونون نام سوار نیسان که سیبل و پرتغالی ده یه تا رشی شو چون روی پیلی در آوردیم بریم این پیل پیانه هم بریم پیل تعویض روغنی بریم پیل موی خواهی بریم خدایا شو که هم روی خورده کار چنیه مثلا بریم پیل تعویض روغنی بریم اول از مهم از چیز اینه که بریم پیل مونه تصویه کنیم چیا خدا اینه که مدارج ماشین معطل شه همین تعویض روغنی ماشین دیم این بغل بریم ای خدا ماشین گاهی ایخوا بردار تا ماشین دیم سر زایه بریم این پیل پیانه یه دست روزه پیل پیانه دست روزه نریم اصلا حسابو بریم پیچ تصفیه کنیم لازم فهمه یه خواست آنه دیگه تصویه کنم دیگه او دامه هم این دیگه جوش دامه 800 نظام مفرزی مدارش ماشین هم برداشت 21 زیاد زیه ورزش خوبه لازم دست ایشو بش مدارش چی بده؟ لازم دست دن نگیره خدایا شور این پیل پیانه دیم تصویه کردیم مدارک ماشینمونه هست سیبیم خوی هم سیو خدایا شو که روی کاریم و تا بریم صبح نیم سی کنیم آیا شو که ما با بریم خونه ازاره کنیم سی کنیم